یه جوان تهرونی به من میگفت دیوونه شده بود، دیوونه شده بود، خدا شاهده، مثل تخمه رو ماهی تابه که برشتش اینجوری بود، میلرزید. من دستشو گرفته بودم، گریه میکرد، میخواست بمیره. چته؟ گفت حاجی من یه خوابی دیدم. گفت چند شب پیش خواب دیدم صدا آیفون خونمون بلند شد، گوشی رو برداشتم، رو صفحه آیفون منزلمون یه سید روحانی جوانی دیدم، خیلی خوشگل بود، نورانی بود. گفتم بفرمایید. گفت منزل فلانی اسم ما رو برد. گفتم بله شما؟ گفت من سید مهدی ام، اجازه میدی بیام تو؟ در رو باز میکنی بیام تو؟ میگه یه وقت تو عالم رویا دیدم ماهواره است، پاسوره، چیزای دیگه است. گفتم وای با این وضع امام زمان. گفتم آقا جون قربون قدماتون برم، 2 دقیقه صبر کنید من خونه رو آماده کنم تشریف برید. گوشی رو گذاشتم و خونه رو هرچی دستم بود که میدونستم مهدی پسند نیست، همه رو جمع کردم ریختم توی انباری تو زیر زمینی جایی، دویدم دم در خونه، دیدم آقا نیست، از کوچه ما داره میره بیرون، آماده باشید. میگه توی این همه کوچه که داشت آقا میرفت بیرون یه نگاه به من کرد، میگفت اشکای چشم مهدی رو دیدم. یه نگاه به من کرد گفت خدایا در خونه تک تکشون زدم، یه نفر منو رام نداد. همه گفتن 2 دقیقه صبر کن. کسی منو رام نداد. آقا قربونت بدم. ای آقای بیکس، ای آقای تنها، رو کدومای ما میتونه حساب باز کنی؟